دوستای خوبم سلام، به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز میخوام بهتون این آش رشته خوشمزه رو با همه نکاتش آموزش بدم. اگه هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی دکمه سابسکرایب رو بزن، زنگوله رو بذار روی آل که از ویدیوهای بعدی باخبر شی. بریم که شروع کنیم. از 2 روز قبل نصف لیوان نخود، نصف لیوان لوبیا چیتی و نصف لیوان عدس رو تو ظرفای جداگونه ریختم و گذاشتم خیس بخورم. چند وقت یه بارم آبشون رو عوض کردم. حبوبات رو تو قابلمه‌های مختلف با شعله زیاد میپزم. درش هم نمیذارم که رنگشون تیره نشه. چون 2 روز خیس خوردم خیلی زود میپزم. تو این فاصله بریم یه ترکیبی درست کنیم که برای همه آشا میتونید ازش استفاده کنید. روغن رو تو تابه میریزم و 2 حبه سیر خورد شده رو بهش اضافه میکنم، با شعله ملایم تفت میدم تا طلایی بشه. حالا 3 قاشق پیاز سرخ شده رو اضافه میکنم. بچه‌هایی که تو آلمانن میتونن از این پیازای سرخ شده آماده استفاده کنن که همه فروشگاه‌ها دارن. 1 قاشق نعنای خشک، 2 قاشق آرد، فلفل سیاه و زردچوبه رو اضافه میکنم و خوب هم میزنم تا مواد قشنگ با هم مخلوط بشن. حواستون باشه که آرد با هم زدن کم کم با مواد مخلوط میشه و دیگه نیازی به اضافه کردن روغن نیست. توی یه قابلمه بزرگ تا نصف آب میریزم و درشو میذارم، شعله رو زیاد میکنم تا جوش بیاد. حبوبات پخته شده رو اضافه میکنم، در قابلمه رو دیگه نمیذارم و میذارم با شعله زیاد دوباره جوش بیاد. وقتی آب جوشید توش نمک میریزم برای اینکه سبزی رو که میخوام اضافه کنم رنگ سبزی تیره نشه و خوش رنگ بمونه. بچه‌هایی که تو آلمانن میتونن به جای سبزیاش تازه از اسفناج یا سبزیاش خشک شده استفاده کنن. سبزی رو به آش اضافه میکنم و بعد 2-3 دقیقه موادی که تو تابه درست کرده بودم و کم کم به آش اضافه میکنم و هم میزنم تا خوب مخلوط بشن. حواستون باشه که برای پختن آش باید در قابلمه باز باشه و شعله هم متوسط رو به بالا باشه تا آش بجوشه. چند وقت یه بارم آش رو از زیر هم میزنیم تا ته نگیره. میذارم آش حدوداً 20 دقیقه بجوشه و میرم تو این فاصله نعناداغ درست کنم. تابه رو شعله متوسط میذارم و توش روغن میریزم. نعناها رو اضافه میکنم و هم میزنم تا رنگ نعناها تغییر کنه. یه مشت پر رشته آش خورد شده رو به آش اضافه میکنم. با اون موادی که ما توی آش ریختیم دیگه نیازی نیست برای لعابدار شدن آش توش بیش از حد رشته آش بریزیم. آش رو هم میزنم که رشته ها به هم نچسبن. میذارم قشنگ بجوشه تا جا بیفته. الان دیگه آشمون قشنگ جا افتاد و آماده سرو کردنه. آش رو تو کاسه میریزم و برای تزیینش از کشکی که با آب داغ رقیقش کردم، نعناداغ و پیاز داغ استفاده میکنم. آش ما آماده شد. با این روش میتونید خیلی سریع یه آش لعابدار و فوق‌العاده خوشمزه رو درست کنید. امیدوارم درستش کنید و از خوردنش لذت ببرید. دوستای خوبم مرسی که تا آخر این ویدیو همراه من بودین. نظرتون رو تو کامنت ها برام بنویسید. لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. خداحافظ.